بعد از گذشت چند هفته از مرگ مشکوک نیکا شاکرمی در تحقیقات پلیس سرنخ‌های جدیدی مشخص شده. توجه‌های بسیاری هست به کشته شدن نیکا شاکرمی. یک ماه پیش بود که نام نیکا شاکرمی در رسانه‌های فارسی زبان بیگانه و شبکه‌های اجتماعی به عنوان کشته شده اغتشاشات بر سر زبان آمد. ناشی از اصابت جسم سخت. اما پیگیری ما همان زمان نشان داد که نیکا پس از حضور در اغتشاشات به خانه در یک کوچه بعد از خانه خاله می رود و روز بعد جسد بیجانش توسط همسایگان مشاهده می شود. هرچند ویدیوها مستندات کافی از حضور و علت مرگ را مشخص کرد، اما همچنان رسانه‌های بیگانه و این بار CNN آمریکا به دنبال ایجاد شبهه در افکار عمومی را دارد. خبرگزاری CNN در گزارشی انحصاری و افشاگرانه CNN ابتدا میگوید نیکا شاکرمی نه تنها در اعتراضات حضور داشته، این در حالی است که در گزارشات متعدد از صدا و سیما صحبت خاله نیکا شاکرمی منتشر شده بود که میگوید نیکا در اغتشاشات حضور داشته. گفت من این ویدیوها رو میبینم، خیلی برام جالبن خاله و منم دلم میخواد برم ببینم چه جوریه این. در ادامه CNN اعلام میکند که نیکا شاکرمی توسط چند مأمور بازداشت میشود، اما هیچ تصویری از این صحبت نشان نمیدهد و هیچ منبعی را اعلام نمیکند. چند مأمور قوی هیکل حکومت او را گرفته با خود میبرند. همچنین CNN به نقل از مادر او عنوان کرده دختری که در 3 دقیقه بامداد 30 شهریور ماه تصویر او توسط دوربین مداربسته ضبط شده نیکا نیست. اما مشخصات فرد در این ویدیو دقیقاً همان فردی است که CNN در گزارشش منتشر کرده. در همان روز پس از مشاهده همسایگان با جسد بیجان ماجرا را به پلیس اطلاع می‌دهند. البته تا یک هفته هویت نیکا شاکرمی مشخص نبود، تا جایی که خانواده برای شناسایی جسد به سردخانه‌ای در کهریزک می‌روند. اما تحقیقات پلیس همچنان برای علت فوت ادامه داشت و حالا بعد از گذشت یک ماه در تحقیقات قضایی ابعاد جدیدی از این پرونده روشن شده، تا جایی که در آخرین پیام نیکا از یک تصمیم میگوید. یه روز برای آخرین بار کسایی که دوست دارم رو بغل میکنم، برای آخرین بار میخندم، برای آخرین بار به کسی که دوستش دارم مسیج میدم، برای آخرین بار دوستم رو میبینم و قسمت دردناکش اینه که اونا متوجه نمیشن آخرین باره. تصمیمی که حتی دوست نیکا از آن آگاه بوده و در اظهاراتش به پلیس به آن اشاره کرده. یک بار که من اقدام به خودکشی کرده بودم و البته در همان خرید قرص ناموفق بودم، به صحبت راجع به خودکشی پرداختیم. من با طنز راجع به تجربه‌ام صحبت می‌کردم که نیکا اظهار کرد بهترین راه خودکشی ارتفاع است. در ادامه من گفتم ارتفاع خیلی ترسناکه، اما او تاکید کرد راه مطمئن و غیر قابل برگشته. این مستندات که به دستور بازپرس پرونده در سایت میزان قوه قضاییه منتشر شده، تنها به اظهارات اطرافیان نیکا شاکرمی محدود نیست. بازخوانی پیامک‌های نیکا با مادرش و دیگر پیامک‌ها از دیگر مستندات این پرونده است که تا چند روز آینده نظر قطعی بازپرس اعلام می‌شود.